گیاهان چه فایده‌ای دارن؟ گیاهان خیلی خاصیت دارن. مثلا یکی از خاصیتاشون اینه که ما گیاهان رو پرورش میدیم که از محصولاتشون استفاده کنیم. ولی به نظرم اونا ما رو دارن پرورش میدن. چطور؟ مثلا اکسیژن تولید میکنن که ما نفس بکشیم. درست عین یه مرغ پرورشی بهمون غذا میدن تا رشد کنیم. و آخرش هم وقتی مردیم از جسدمون به عنوان کود استفاده میکنن. یافتم. فهمیدم. پسرم فهمیدم. پسر. حالا همه یالا دستا به بالا من بلدم جیش بکنم بگو باری کردم من بلدم جیش بکنم